درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 387مین اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و هدف اصلی اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. وطن بخشی از وجود ماست. وطن به خاک پیوند میخوره و تنها با خاک معنی پیدا میکنه. رفتارها و عادتهای نیک گذشتگانی که در همون خاک زیسته‌اند، فرهنگ ما رو میسازه و فرهنگ ما به وطن ما هویت میبخشه و بدین ترتیب وطن ما تبدیل میشه به بخشی از هویت فرهنگی ما. بی فرهنگی وطن ما رو از معنی خالی میکنه. وطن بدون فرهنگ و بدون خاک ذره ذره فراموش میشه. برای وطندار شدن نخست باید وطن را دوست داشت. در برنامه این هفته آخرین سخنرانی رهبر وزیران مجلسگو و مدیران فاسد نظام اسلامی مورد نقد و بررسی قرار داده شده و در ذیل آن اخبار جاری کشور با ادعاهای رهبری تطبیق داده می‌شود. روز سه‌شنبه هفته‌ای که گذشت، رهبر مسئولان فاسد نظام اسلامی برای همون مسئولان سخنرانی کرد. میگیم مسئول یعنی چه؟ یعنی ما مورد سوال قرار میگیریم. از چی؟ از کرده ها و نکرده ها. شما جواب همون کرده ها رو بدین، نکرده ها پیشکش. خود این رهبر فرسودگان که مسئول همه مسئول های کشوره تا حالا یه دونه مصاحبه فرمایشی هم نداشته. حتی اگه کسی جرأت کنه توی مجله، روزنامه دیواری چیزی سوالی از ایشون بپرسه، در کمترین زمان مورد عنایت نیروهای امنیتی نظام اسلامی قرار گرفته و به جرم معاند یا جاسوس غرب دستگیر و مجازات میشه. رهبر مسئولان فاسد نظام اسلامی در این سخنرانی به نسبت طولانی حدود نیم ساعت نخست به موعظه و نصیحت و تذکر و ترسیم مفاهیم معنوی پرداخت. چند جمله تذکرات معنوی است به مناسبت ماه رمضان که در واقع تذکر در درجه اول به خود این حقیره. بگیم شاید انشالله دل خودمون تحت تاثیر قرار بگیره. یعنی خودش میدونه این تذکرات اثری نداره، همینجوری میگه، اصلا به خودش تذکر میده، هرچند که مطمئن نیست تذکراتش حتی به خودش هم اثر کنه. کلا این موضوعات و تذکرات مال مردم عادیه و اینکه رهبر فرسودگان حدود نیمی از سخنرانیش برای مسئولین برجسته کشور اختصاص داد به همین تذکرات بی اثر، نشان از این داره که رهبر فرسودگان حرفی زیادی برای گفتن نداره. اما در جریان این موعظات و تذکرات و نصایح جملات جالبی هم بیان شد، از جمله در مبحث استغفار. از چی استغفار کن؟ یک دسته خلاف‌هایی است که انجام دادیم، گناهانی است که گناهان چارواداری به تعبیر بنده، دروغ و غیبت و نگاه حرام و لمس حرام و امثال اینا، غصب و این چیز، یه بخش ایناست. بله، همین گناهانی که مؤمنان به الله با خیال راحت انجام میدن به صورت روزمره، چون مطمئنن الله میبخشدشون. بالاخره یه نذری میکنن، یه پولی به یه سیدی میدن، یا یه قرآنی به سر میگیرن، یه اشکی میریزن. خلاصه راه برای بخشش این جور گناهان فراوانه در اسلام، خصوصا نزد شیعیان. برای همینم خود ولایت فقیه هم به این گناهان میگه چارواداری و یه جورایی پیش پا افتاده معرفی میکنه این جور گناهانو. اصلا یکی از جذابیت‌های اسلام از همون صدر اسلام همین بوده برای مؤمنان. توصیه‌ای که من امروز میخوام عرض بکنم توجه به دو آسیب است. یک آسیب غرور است، یک آسیب انفعال است. همچنان تا دقیقه 33 سخنرانی، یعنی حدود نیمه سخنرانی، مشغول بیان همین تذکرات و توصیه‌های تکراری بود و گهگاهی هم از داستان‌های تاریخی، تاریخ اسلام البته، کمک می‌گرفت. انگار نه انگار که کشور دچار مشکلات شدید اقتصادی و به هم ریختگی فزاینده در امر تصمیم گیری است. خلاصه رهبر فرسودگان تا وسطای سخنرانیش همینطور کلمات مختلف و معنی کرد تا رسید به کلمه تقوا. تقوا یعنی چه؟ یعنی مراقبت کامل، مثل مراقبت اون کسی که در یک خارزاری داره حرکت میکنه با لباس بلند، مثل لباسهای ما. عجب.
ما تا الان فکر میکردیم تقوا یعنی پاکدامنی و پرهیزکاری. این معنی من درآوردی رهبر فرسودگان بیشتر تفسیر بود تا معنی. تفسیرم که تخصص آخونداست. از هر عمل و سخنی میتونن تفسیر دلخواه خودشون ارائه بدن. اما چرا رهبر فرسودگان تقوا رو اینجوری تفسیر کرد؟ در دیپلماسی تقوا لازمه، در امور اقتصادی تقوا لازمه، در مسئله امنیت تقوا لازمه. اوه بعید میدونم با اون لباس گشادی که تن اینا هست بتونن از میون این همه خار سالم رد شن. رهبر فرسودگان در حین تبیین این مفاهیم گریزی هم زد به امام و جنگ. اون روزی که جنگ شروع شد که حالا ما مثلا اون دوره دفاع مقدس رو عرض میکنم، ما خیال میکردیم حالا مثلا یه هفته 10 روز 20 روز. امام از همون روز اول خاطرش جمع بود، نه اینکه تصریح کنه که ما پیروز میشیم، نه، هیچ نگرانی ما در امام مشاهده نمی‌کردیم. خب بله، همونایی که امام آورده بودن سر کار و ازش خواسته بودن صدامو تحریک کنه تا جنگ شروع شه، خاطر امامو جمع کرده بودن که نه تنها اتفاقی برای امام نخواهد افتاد، بلکه این جنگ سبب قوام و دوام حکومتش هم خواهد شد، گرچه به قیمت جان میلیون ها انسان و خرابی و نابودی شهرهای ایران و عراق تمام میشه. یعنی بچه‌های امام که قرار نبود بیفتن رو مین، یا بچه‌های امام و نزدیکان امامو که قرار نبود محسن رضایی ببره بکشتن بده تو کربلای 4 و 5. بنابراین خیالش راحت بود. منتها در چهره امام و در برخورد امام، در بیانات امام اضطراب مطلقا مشاهده نمیشه. این یعنی زیرش قرص و محکم بود که به یه جای خوبی خواهد رسید، حالا چی؟ و ایستاد. البته امام آخرش مجبور شد جام زهر رو سر بکشه و بشینه. میلیون ها ایرانی کشته شدن در همین جنگی که امام فکر میکرد به جای خوبی میرسه و 10,000 کیلومتر مربع از خاک ایران هم از دست رفت. در اون زمانی که ما مذاکرات رو شروع کردیم هنوز حدود 30,000 کیلومتر مربع از خاک ما در اشغال نیروهای عراقی بود. شانس آوردیم صدام با آمریکای جهانخوار درگیر شد و ما تونستیم اون خاک رو بی دردسر پس بگیریم. ارزش پولمون هم که دلار از 7 تومن رسید به 150 تومن. دیگه خودتون حساب کنین چه بلایی سر اقتصاد کشور اومد. اما دلیل اینکه رهبر فرسودگان از این مثال استفاده کرد اینه که اساساً آخوندها همیشه سعی میکنن نظریه‌های غلطشون رو با مثال غالب کنن به خلق الله. بله، ما البته در برخی از موارد شاخص‌هامون منفی است. بعد از گذشت 34 دقیقه و 45 ثانیه از شروع سخنانش برای مسئولین تراز اول مملکت بالاخره رسید به مسائل مملکت که بله در برخی موارد شاخص‌هاشون منفی است. اگه گفتین در چه زمینه‌ای؟ در زمینه اقتصادی شاخص‌های خوبی نیست، اینو همه قبول داریم، مسئولین و مدیران و قبل و بعد و همه میدونن که شاخص‌های مطلوبی نیست در سالهای گوناگونی که منتهی است. حالا اینا هم البته همش قابل درست شدن. یعنی خودشو به در و دیوار زد که نگه اقتصاد کشور خرابه. شاخص‌های خوبی نیست. لااقل اعتراف کرد که همشون قبول دارن اینو که اقتصاد کشور خرابه. اقتصاد کشور خرابه یعنی تولید کشور خرابه، یعنی بیکاری، یعنی فقر و تمام مشکلاتی که به همراه فقر به جامعه تزریق میشه. رهبر فرسودگان سعی داره با این عبارات کوچک نمایی کنه مشکلات کشور رو. انقدر این دروغ بزرگ بود که خودش هم زبونش بند اومده بود. گوشت منجمد از فردا با قیمت مصوب به بازار عرضه می شود. این خبری است که چهارشنبه هفته گذشته به نقل از ستاد تنظیم بازار کشور در بخش‌های خبری منتشر شد. برای توزیع گوشت منجمد وارداتی وعده میدن. وضع مردم ایران رو به اینجا رسونده جمهوری اسلامی که مردم باید خوشحال بشن که گوشت منجمد وارداتی قراره به دستشون برسه. که تازه اونم سر وقت درست انجام نمیشه طبق معمول مدیریت اسلامی. هر کیلو گوشت منجمد گوساله 95,000 تومان و گوشت منجمد گوسفندی کیلویی 85,000 تومان. امروز با گذشت 2 روز از زمان اعلام شده توزیع سراغ گوشت منجمد را در بازار گرفتیم. واقعا اگر توزیع بکنه یه نقطه امیدی برای کسانی که قدرت خرید نداره، ولی ندیدیم، ما ندادن. مشتری‌ها خیلی از صبح میان و
هی میپرسن الان در حال حاضر منجمد هیچی وجود نداره. توی راستای فکر کنم به هیچ کس ندادن. گوشت منجمد تنظیم بازار گوسفندی و گوساله جایگاهش هست، خودش اومده؟ نه متاسفانه هنوز نیومده. اینه وضع اقتصادی مردم ایران. رهبر فرسودگان به این وضعیت میگه شاخصهای اقتصادی خوب نیست. بانک مرکزی از اختصاص 3 میلیارد دلار برای واردات کالاهای اساسی خبر داد. اختصاص دادن ارز بانک مرکزی یعنی با نرخ کمتر از بازار این دلار رو قراره در اختیار یه سری وارد کننده قرار بده بانک مرکزی. احتمالاً بانک مرکزی همچنان دلار با نرخ 4200 تومانی البته به صورت یواشکی توزیع میکنه به یه سری از نور چشمی‌ها تا مثلا کالای اساسی وارد کنن. یه قلم از کالاهای اساسی هم همین گوشت منجمده. برای همین وعده میدن توزیع کنن ولی توزیع نمیکنن. موضوع رو از شرکت پشتیبانی امور دام جویا شدیم. یه مراحل اداری داشت چون قیمت باید در سیستم فروش ما تغییر میکرد. ما پنجشنبه این تغییرات رو انجام دادیم ولی از امروز آماده تحویل دهی هستیم به کلیه تحویلگران. تاریخی اگر بخوایم بگیم که در سطوح عرضه اینها دیگه دو دست معلوم خواهد رسید کی خواهد بود؟ قطعا دیگه از روز دوشنبه این در سطح شهر و در فروشگاه قابل عرضه است. که تا روز چهارشنبه توزیع نشده بود بر اساس گزارشی که همین خبرنگار ساخته بود. همینجوری لفتش میدن. آخر هم یکم میارن توزیع میکنن و میگن تموم شد. و بدین ترتیب معلوم نمیشه که کمتر از میزانی که ارز بهشون اختصاص داده شده بود گوشت وارد کردن. با بقیه ارز بانک مرکزی هم یعنی همون ارز با نرخ کمتری که بهشون اختصاص داده شده بود میرن هر چی دلشون خواست وارد میکنن و به هر نرخی دلشون خواست به مردم ایران میفروشن و اینجوری معنویات بسیطی از جیب مردم ایران میریزن جیب خودشون. بعد بچه‌های همین رانتخارا و دلالای حکومتی به ایلان ماسک میگن نوکیسه. چند وقتی که خبرهایی در خصوص افزایش قیمت برخی از اقلام دارویی به گوش میرسه. فلافیکس رو می‌خریدم حدوداً 300-400 تومان 100 تا رو. بعد از چند ماه رفتم شد 1 میلیون خورده ای. 35 تومان 25000 تومان. الان چقدر شده همین؟ الان 500 خورده ای. نزدیک 600000. نزدیک 600000 تومان. دونه 7 تومن بود شده 28 تومن دونه. سوزن سوزن انسولین. این پیرمردایی که الان لنگ دارو تو صف وایسادن کسانی هستن که سالها تحت حاکمیت نظام اسلامی کار کردن و حالا بعد از 30-40 سال کار در سن بازنشستگی حتی پول ندارن داروی مورد نیازشون رو تهیه کنن. موضوعی که رئیس سازمان غذا و دارو یکی از علتهای این افزایش قیمت را ریشه در نبود پوشش بیمه دانست. باعث شد درصد قیمت این دارو افزایش پیدا کنه. 30-40 سال به صورت ماهانه از حقوق همین کارمندا حق بیمه و حق بازنشستگی برداشتن، حالا میگن پوشش نمیده بیمتون این داروهای مورد نیازتون. آقای حاتمی نماینده مجلس مدعی شده برخی از مدیران شرکت‌های زیانده زیر مجموعه صندوق بازنشستگی حقوق بالای 50 میلیون تومان میگیرن. ضرر و زیان را متوجه بدنه صندوق بازنشستگی کشوری میکنه و ماهی هم بالای 50 میلیون تومان حقوق ماهانه میگیره. ادعایی که رئیس صندوق بازنشستگی کشوری اون رو تایید میکنه. به این دلیل و دلایل مشابه اینه که وضع بازنشستگان کشور اینه الان. تازه این حقوقهای کارگزاران خرد و کوچولوی نظام مقدسه، اون درشت‌ها یا اصل کاری‌ها که در میرن کانادا، صدها و در مواردی هزاران برابر این مبالغ و از این صندوق‌ها دزدیدن و می‌دزدن. اما فقط مسئله اقتصادی که در کشور شاخص اقتدار و پیشرفت و موفقیت نیست. توجه کردی؟ اینقدر پر روان این آخوندا. زده کشور ترکونده مردم رو به گورخوابی و زباله‌گردی رسونده، بازم از شاخص پیشرفت و اقتدار حرف میزنه. اینو همه قبول داریم، مسئولین و مدیران و قبل و بعد و همه میدونن که شاخص‌های مطلوبی نیست در سالهای گوناگونی که منتهی است. حالا اینا هم البته همش قابل درست شدن. بله الان 42 ساله که قرار درست بشه این شاخص‌ها. اگه درست شدنی بود در همون سالهای گوناگونی که منتهی است درست شده بود. درست که نشده هیچ، هر سال خرابتر هم شده. هر سال که چه عرض کنم، هر ماه و بعضی وقتا هر هفته قدرت خرید مردم به طرز چشمگیری کاهش پیدا میکنه. تحریم بی سابقه است دیگه. خودشون هم گفتن که از اول تاریخ چنین تحریمی
علیه هیچ کشوری نشده، علیه ما تحریم شد. با وجود این تحریم ما اقتصادمون شکست نخورد، برخلاف پیشبینی‌هایی که می‌کردن خارجی‌ها. شکست نخورد. دلار فقط تو همین 4-5 سال گذشته از 4200 تومان شده 30000 تومان. قیمت ملک و کلیه مایحتاج مردم چندین برابر شد. میگه اقتصادمون شکست نخورد. حالا بگذاریم از وقتی عمو بایدن و خاله کاملا اومدن تو کاخ سفید، تحریم ها عملا برداشته شد و جمهوری اسلامی به راحتی معاملاتش رو با اروپا و کشورهای دیگه انجام میده. نفتش هم میفروشه و خلاصه قضیه کلا با 2 سال پیش فرق داره. اما با همین کمک های خاله کاملا و عمو بایدن هم اقتصاد کشور تقریبا جر خورد. قول خودشون پاره کرد. دقیقاً. اما با این وجود بازم رهبر فرسودگان یه منبر روزه تحریم ها به نفع ما بودند خوند با ذکر مثال. علاوه بر این از خود تحریم ما استفاده کردیم، ملت ما، مسئولین ما، مدیران ما از خود تحریم استفاده کردن. یه جایی به خودکفایی رسیدیم ما. یه موارد زیادی به خودکفایی رسیدیم. موارد زیادی. به نظر شما در چه مواردی ما به خودکفایی رسیدیم؟ مثلا فرض بفرمایید وقتی کرونا آمد، خب میرفتیم از جاهای مختلف دنیا واکسن وارد میکردیم، دیگه به فکر تولید واکسن نمیافتادیم. که البته واکسن هم وارد کردن. الان هم معلوم نیست اصلا چی دارن تولید میکنن. اما خب اگه واقعا خودکفایی واکسن انقدر راحت بود، چرا از قبل از اینکه کرونا شروع بشه خودکفا نشده بودیم در تولید واکسن اونم به این اندازه؟ از این که بگذریم، صدماتی که تحریم ها به اقتصاد کشور وارد کردن که با این خودکفایی کم نشد و کم نمیشه. تحریم هایی که فقط به دلیل تصمیمات شخص خودش به مردم ایران تحمیل شده. برای همین از مزایای تحریم مثال میزنه. در همین زمینه اقتصاد کشور ما با وجود تحریم، با وجود سختگیری ها دچار بدهکاری نشد. البته عقد قرارداد 25 ساله با چین و 20 ساله با روسیه خودش نوعی بدهکاری به حساب میاد. اما شاید به صورت کلاسیک طبق ادعای رهبر فرسودگان کشور دچار بدهکاری خارجی نشده باشه، اما بدهکاری داخلی تا دلتون بخواد. دولت به خاطر همین مجبور شده برای اینکه حتی حقوق کارمنداشو بده بدهکار بشه. چقدر بدهکار شده؟ تا اول سال 96 700,000 میلیارد تومان. اول سال 96 قیمت دلار بود 3700 تومان. ما میگیریم 4000 تومان. 700,000 میلیارد تومان تقسیم بر 4000 تومان میشه 175 میلیارد دلار بدهی دولت در اول سال 96 بود. در این 5 سال گذشته اقتصاد کشور بدتر شده که بهتر نشده. پس میشه حد زد میزان این بدهی ها هم نه تنها کم نشده بلکه بیشتر هم شده باشه. برای همین دولت هر سال اوراق قرضه میفروشه به مردم. نگرانی ما و مشکل ما تو بدهی‌های دولت عمدتاً برمیگرده به نابسامان بودنش. ما مشکلمون اینه که اون کسی که از دولت طلب داره چیزی به ازای طلبش در اختیارش نیست. پیشنهاد مثلث پاسکاری بدهی. میزان بدهی دولت به پیمانکاران بنابر اعلام وزیر راه 300,000 میلیارد تومان و میزان بدهی دولت به بانک‌ها بنابر اعلام بانک مرکزی حدود 250,000 میلیارد تومان است. دولت هدفش از انتشار اوراق بدهی ایجاد بدهی نیست. این بدهی ها قبلا ایجاد شده. دولت الان بدهی ایجاد نمیکنه چون طرح جدید عمرانی شروع نمیکنه. این حرفای آخر چقدر آشنا بود. دقیقاً مثل حرفایی که در روزهای آغازین این یکی دولت تکرار شد. در صورتی که هم دولت قبلی بر میزان بدهی های کشور افزود، هم این یکی دولت زحمتش را خواهد کشید. در همون زمان هم گنده ترین بهانه مسئولین برای بروز نابسامانی ها تحریم ها بود. یک دستاورد دیگر ما که یک شاخصی است خودش باید به این توجه کرد، پیشرفت علمی و صنعتی ماست. پیشرفت علمی و صنعتی اینا در همین خودروهایی که میسازن منعکس شده. یعنی اون قدری از پیشرفت علمی اینا که به مردم ایران میرسه، همین خودروهای ناامنیه که هر روز کشته میده. برای حصول همین پیشرفت علمیه که مردم ایران باید تو آرزوی گوشت منجمد وارداتی دلشون یخ بزنه.
پیشرفت علمی و صنعتی اینا تمام رودخانه‌ها و تالاب‌های کشور رو خشکوند. همه روستاییان رو حاشیه نشین کرد. آلودگی محیط زیستی کشور رو چندین برابر کرد. طوری که وقتی چند تا محقق محیط زیستی از میزان این آلودگی‌ها سر در آوردن، همشون رو انداختن زندان یا یواشکی سرشون رو زیر آب کردن. من میخوام عرض بکنم به طور قاطع که این دستاوردها و موارد متعدد دیگری که وجود داره، مثل عمق راهبردی و نفوذ معنوی در کشورها و امثال اینا، جمهوری اسلامی رو به یک نمونه جذاب تبدیل کرده. واقعا جذابیت از سر و ریخت مسئولین جمهوری اسلامی میباره. فقط من نمیدونم رهبر فرسودگان این حرفا رو برای مسئولین کشور واقعا داشت میزد یا صرفا قصد داشت سر مردم رو شیر بماله. شاید هم داشت به خودش روحیه میداد تا بتونه بقیه سخنانش رو بیان کنه. به هر حال رهبر فرسودگان پس از برشمردن صفاتی از این قبیل و ادعاهای توخالی تکراری مثل این، دوباره برگشت به نقصانهای نظام مقدس. اینجور نباشه که اون شرکتی که حالا با فناوری 40 سال پیش داره کار میکنه بیاد به عنوان شرکت دانش بنیان ثبت نام کنه، از بهره‌مندی‌ها و مثلا امکانات تسهیلاتی که هست استفاده کنه. این درست نیست. که دقیقاً همین جوری هم هست. رهبر فرسودگان هم هیچ کاری در موردش نمیکنه، فقط میاد میگه این درست نیست. بانک میگه تقصیر وزیره، وزیر میگه تقصیر وکیله، وکیل هم میگه تقصیر بانکه. و همینجوری اون مخترع و صاحب طرحی که رفته دنبال این تسهیلات رو میذارن سر کار تا تسهیلات بانکی اختصاص داده شده برای این کار رو بین فرزندان و نزدیکان بیورزشون تقسیم کنن. اونا هم میگن ما ژنمون خوبه که تونستیم این پولا رو به چنگ بیاریم. و جالبه که همه اینا رو خود این رهبره هم میدونه. همه اون ژن خوبا که این تسهیلات رو میگیرن از حمد و ثناگویان درگاه بیت خودشن. این حرفا صرفاً برای این گفته میشه که خودشو از این فسادها بری کنه. بعدن که چند میلیارد دلار تسهیلات دانش بنیان گم شد، بگه من گفتم اینا نکردن. اینه اون الگوی جذاب جمهوری اسلامی. رئیس کل بانک مرکزی به بانک‌ها دستور داد اعطای تسهیلات به بخش تولید رو هدفمند و اعطای تسهیلات به بخش‌های غیر مولد رو متوقف کنید. یعنی یه بخش‌های غیر مولد و غیر مفیدی هستن که مثل خوره تسهیلات بانک مرکزی رو میخورن یا بین نورچشمی‌ها و سفارش شدگان از بالا تقسیم میکنن. این حالت دیفالت بانک مرکزی جمهوری اسلامیه. برای همین رئیس بانک مرکزی جمهوری اسلامی باید بیاد جداگانه حکم کنه که این کار رو متوقف کنن. خصوصا الان که یه تسهیلات جدید به نام دانش بنیان در اختیار بانک مرکزی قرار گرفته. چون طبق معمول یه سری شرکت حکومتی بیکار و بیار تو صف وایسادن و دندون تیز کردن تا این تسهیلات رو هم بخورن. تسهیلاتی که این دولت قراره به باد بده. یعنی نسل جدیدی از مختلسین در راهن. آماده باشید. این تأکید رئیس کل بانک مرکزی هم برای اینه که بگه من گفتم و دیگه از اینجا به بعدش تقصیر من نیست. در اجرای دستور رئیس جمهور و در راستای شفافسازی تسهیلات گیرندگان کلان، بانک‌های تجارت، صنعت و معدن، رفاه کارگران، صادرات، ملی، کشاورزی، پست بانک و سپه اسامی بدهکاران بزرگشون رو منتشر کردند. این اسامی شامل بدهکارانیه که بدهی اونها بیشتر از 100 میلیارد تومانه. با این حال در این فهرست فقط نام این افراد ذکر شده و میزان بدهی هر یک از اونها مشخص نیست. اینا همون تسهیلات گیرندگان قدیمن که الان لااقل 8-9 سالی راجع به بدهی‌های نجومیشون به بانک‌های مختلف کشور صحبت میشه و هیچی به هیچی. حالا برای اینکه به مردم القا کنن که این رئیس جمهوره با اون رئیس جمهورهای قبلی‌ها فرق داره و دزد نیست، روی این نمایشنامه دارن کار میکنن. انتشار اسامی ابر بدهکاران که البته میزان بدهیشون نوشته نشده، اما با نگاهی به همون لیست‌های منتشر شده جذابیت‌های بیشتری از جمهوری اسلامی نمایان میشه. اول اینکه با مراجعه به وبسایت‌های این بانک‌ها هیچ اطلاعاتی در مورد این ابر بدهکاران گیر کسی نمیاد. اما در برخی سایت‌های خبری مثل فارس نیوز یا ایسنا یا ایرنا یه چیزایی منتشر شد که با هم یه نگاهی به اون لیست‌ها میندازیم. اینی که ملاحظه میکنین لیست بانک تجارته.
کلاً 20 تا اسم منتشر شده که 11 تاش اسم نداره، فقط اسم شرکت توش نوشته شده. این هم لیست بانک صادراتی که کلاً 27 تا اسم منتشر کرده. این هم لیست بانک ملیه که بازم فقط 20 تا اسم داره. بقیه بانک ها هم مشابه همین لیستای بی سر و ته منتشر کردن که حقیقتا نمیشه چیزی ازشون فهمید. اما برای اینکه بفهمیم نظام اسلامی تا چه اندازه بسیجیان دو عالم رو احمق فرض کرده، لازمه بشینیم پای صحبت‌های وزیر اقتصاد دولت 11ام. حجم مطالبات غیرجاری سیستم بانکی شامل مطالبات سررسید گذشته، مطالبات معوق و مطالبات مشکوک الوصول در پایان اسفند ماه سال 1392 بالغ بر 80,800 میلیارد تومان بوده. حجم قابل ملاحظه ای از مطالبات معوق سیستم بانکی طی سالهای گذشته استمهال شدن، تقسیط مجدد شدن و بنابراین دیگه اینا تحت عنوان معوق و یا غیر جاری محسوب نمیشن. این مطالبات استمهال شده هم بر اساس تخمینی که مدیران سیستم بانکی میزدن چیزی حدود 70,000 میلیارد تومان هست. توجه کردی؟ اینا جذابیت های نظام جمهوری اسلامیه. سال 92 که تازه دولت تبخیر و امید سر کار اومده بود، مثل همین دولت جدید رفته بود سراغ بدهی‌های بانکی. اون موقعی که دلار 3000 تومان بود، 80,000 میلیارد تومان طبق گفته وزیر اقتصادشون معوقات بانکی وجود داشت که یه 70,000 میلیارد تومان دیگه هم بود که چون صرفاً قسمت‌بندی شده بود یا به قول وزیر اقتصاد اون زمان اسهال شده بود، یعنی استمهال شده بود، دیگه جزء آمار معوقات بانکی به حساب نمی اومد. نکته قابل توجه و قابل تفکر اینه که این 150,000 میلیارد تومان سال 92 از بانک ها گرفته نشده بود. در حقیقت این بدهی بود که از اواخر دهه 80، یعنی زمانی که دلار 1000 تومان بود، رو دست بانک ها گذارده شده بود. یعنی 150 میلیارد دلار از بانک های کشور تسهیلات پرداخت شده بود به یه افرادی که پس نداده بودن. و از طرفی این بدهی توسط افرادی بالا آورده شده بود که نظام اسلامی از آوردن نام اونها جداً و اکیداً خودداری می‌ورزید. در تازه‌ترین نشست ستاد مبارزه با مفاسد اقتصادی چه گذشت؟ در این جلسه گزارش قابل تأملی هم از بانک مرکزی خونده شده که نشون میده 70% اون 80,000 میلیارد تومان معوقه بانکی در اختیار کمتر از 500 نفره. متاسفانه این 500 نفر غیر از اینایی هستن که هی لیست میدادگوزه. یه اسامی قبلا بود که آقایون میگفتن ما 500 نفر رو معرفی کردیم، 575 45 نفر رو معرفی کردیم، اینا جزو اونها نیستن. پس بدهکار اصلی اینا هستن. یعنی اون کارخانه دارها و صاحبان تولیدی هایی که به دلیل بدهی به بانک ها، کارخونه ها و کارگاهشون از دست دادن و کارگاهشون تعطیل شدن جز این بدهکارا نیستن. اینا همون اسمشو نبران. حالا شما بسیجیان دو عالم خودتون رو بندازین رو مین به خاطر اینا. برین تو سوریه از حرم دفاع کنین، اونجا شهید شین. برین با مردم معترض طرف شین، بزنین چشم مردم رو کور کنین تا اینا سر کار بمونن. اینا هم تو خلوتشون به ریش شما میخندن. اینا جذابیت های نظام جمهوری اسلامی برای مفخوران و دزدان مجیزگوست. به هر حال همون قصه های دولت قبل دوباره در این دولت داره تکرار میشه. متاسفانه در کشور ما در بخش معادن ما مشکلات زیادی داریم. یکی از مشکلات همین خامفروشی است. حالا نفت که به جای خود، در مورد نفت که ما واقعا هیچ ارزش افزوده در مورد نفت نداریم، در مورد گاز تا حدودی، در بخش معادن دیگه هم همینجوره. فلزات ما سنگ‌های ارزشمند در کشور، چقدر معدن گران قیمت سنگ وجود داره در کشور، اینا بدون اینکه ارزش افزوده داشته باشه، بدون کار کردن روی اونها، اینها صادر میشه. انگار نه انگار که خودش رئیس همه مسئولین کشوره. یکی باید بیاد از خودش بپرسه که خب تو که 10 ساله داری فقط همینو میگی، فرمون همه کارهای کشورم دست خودت گرفتی، چرا کاری نکردی؟ چرا به جای مصرف سرمایه‌های کشور در صلح‌آمیز هسته‌ای اونم یواشکی زیر زمین
به صنعت نفت و پتروشیمی توجه نکردید که ارزش افزوده تولید کنه به جای خام فروشی؟ 2 دستگاه برش سنگ مدرن وارد نکردن یا نذاشتن وارد شه که سنگ‌های قیمتی مورد اشاره رو به صورت تکه‌های 10 تنی و 20 تنی و 30 تنی صادر نکنن چین و ایتالیا، اونجا ببرن بعد 2 مرتبه وارد کنن کشور داخل مصرف کنن. اینا جذابیت‌های نظام اسلامی برای شرکت‌های چینی و اروپایی. یه نکته دیگر که سفارش مؤکد میکنم مسئله اصل 44 سیاست‌های اصل 44 که چند سال قبل از این ابلاغ شد و هم تمجید کردن، تعریف کردن چه سیاست‌های خوبی است، لکن عمل نشد. چرا عمل شد اتفاقا؟ در برخی موارد مثل نیشکر هفت‌تپه و ماشینسازی تبریز و کشت صنعت دشت مغان و جاهای دیگه انقدر توش دزدی شده بود که دیگه قابل پنهانکاری نبود و بعد از گم کردن میلیون‌ها دلار از سرمایه‌های اون شرکت‌ها و معوق گذاشتن چند ماهه حقوق کارمندانشون و اعتراضات دست جمعی کارگران و کارمندان اون شرکت‌ها 2 مرتبه مجبور شدن اون شرکت‌ها رو برگردونن به دولت. مثلا اونایش هم که قابل پنهانکاری بود زمیناشو فروختن و تیکه تیکه کردن، فروختن رفت و آبم از آب تکون نخورد. برای بینندگانی که نمیدونن داستان سیاست‌های اصل 44 قانون اساسی جمهوری اسلامی رو، باید عرض کنم که بر اساس این سیاست‌ها قرار شده بود یه سری از شرکت‌ها و کارخانه‌های بزرگ که عموماً در جریان انقلاب شکوهمند از دست صاحبان اصلیشون درآورده شده بودند و دولت اسلامی اونها رو به غنیمت گرفته بود 2 مرتبه خصوصی بشن. نه اینکه برگردونن به صاحبان قبلیشا، همینجوری خصوصی بشن. که خب از اونجایی که یه مش آدم طماع بی سواد قرار بود این کار انجام بدن و ثروتمندانی که قرار بود مثلا به عنوان بخش خصوصی این شرکت‌ها رو بخرن همگی حکومتی بودن، عملاً این اتفاق نمیتونست رخ بده و نیفتاد. و رهبری هم هر سال فقط میاد جلوی دوربین گلوگذاری میکنه که چرا نشده و نقش قربانی رو بازی میکنه تا انگشت اتهام از روی خودش ببره به طرف مجیزگویانش و بگه تقصیر ایناست که انجام نمیشه این سیاست ها. اونا هم یه معنویاتی میگیرن تا همین اتهامات رو بپذیرن و زیر عبای رهبری به فسادشون ادامه بدن و کلن از اعمال هر گونه مجازاتی مسئول بمونن. یه مسئله دیگری که باز اونم خیلی مهمه و البته بلند مدت، این مسئله رشد اقتصادی بدون نفت. ما این ماده مخدر نفت از 100 سال پیش تا حالا ما رو معتاد کرده متاسفانه. یعنی واقعا یه اعتیاد بسیار سختی است. بله، مخصوصا برای تنبلای بی سوادی که زمینه اعتیادم دارن. پول یا مفت نفت ایرانو میگیرن میریزن تو خندق بلا. ارزش افزوده بخوره تو سر جنهای خوب و فرزندان مقامات. اگه درآمد همین نفت خام رو وارد اقتصاد کشور کرده بودن، ارزش پول ملی در 4-5 سال به 1/10 نمیرسید. برای اینکه پول فروش نفت و گاز و پتروشیمی ایران جای دیگه ای خرج میشه یا رسما دزدیده میشه. اگرم یه وقت خدای نکرده این دزدی‌ها لو بره، فقط یه علامت فساد میذارن بالا سرش و میگن بله اینجا فساد مالی اتفاق افتاده. این اعتیاد اگه قرار بود درمان بشه بعد از 43 سال یا لااقل در 33 سالی که همین رهبره رئیس همه رئیسای کشور بود درمان شده بود. درمان که نشده هیچ، قاچاق سوخت هم بهش اضافه شد. نیروی دریایی سپاه یک کشتی حامل سوخت قاچاق رو توقیف کرد. به گفته فرمانده منطقه 4 نیروی دریایی سپاه، کشتی MS اسپرینگ متعلق به تانزانیا در حال حمل 250,000 لیتر سوخت قاچاق بود که با مجوز قضایی در 30 مایلی جنوب جزیره لاوان توقیف شد. حتما هم باید تأکید بشه سپاه این کشتی رو توقیف کرد. مملکت نه ارتش داره، نه نیروی دریایی داره، نه گارد ساحلی داره. فقط یه سپاه داره. توقیف یک کشتی در خلیج فارس که داشته 250,000 لیتر سوخت قاچاق میکرده. آخوندها روزانه میلیون بشکه‌ای نفت ایرانو دارن میدزدن. بعد سپاه پاسدارانشون سالی ماهی یه دفعه یه کشتی میگیره رو خلیج فارس که حالا مثلا این دفعه 250,000 لیتر توش سوخت قاچاق بوده. همین.
به هر حال همین سپاهی که 250,000 لیتر سوخت قاچاقو میگیره خودش سالی 25 میلیارد دلار انواع و اقسام کالاها رو به داخل کشور قاچاق میکنه. یک فرصت مهمی که در اختیار مسئولین کشور هست همین شورای هماهنگی اقتصادی سران قواست که در دولت قبل این تصویب شد. مسئولیت ابتدایی و مهم اولیه این شورا 2-3 کار اساسی بود که یکیش اصلاح اساسی بودجه بود، یکی مسئله بانک‌ها بود. ساختار بودجه مشکلاتی داره. به به چه نظام جذابی برای فاسدان و دزدان. البته ساختار بودجه اشکالات اساسی داره، اینو چرا درست نکردن؟ اینم تقصیر استکبار بوده. 43 سال وقت داشتن. کم بوده 43 سال؟ در طول این مدت فقط این ساختار بدتر و خرابتر شده. پس 3/4 بودجه که متعلق به شرکت‌های دولتی اصلا ما نظارتی درش نداریم. تو اون 1500 میلیارد تقریبا 85% اون 1500 میلیارد بودجه مال 5 شرکته. یعنی اصلا نیازی نبوده همه شرکت‌ها رو ببینن، ما 5-6 تا شرکت رو بررسی کنیم کفایته. یکی از این شرکت‌ها و بزرگترین شرکت ملی نفته، 900,000 میلیارد بودجه شرکت نفته. کل بودجه چقدر بود؟ 2000 میلیارد. از 1500,000 شرکت‌های خصوصی 900,000 ما شرکت نفته. هیچ کس در این کشور به شما نخواهد گفت درآمد شرکت ملی نفت چقدر. تا الان که ما خدمت شما هستیم ما نفهمیدیم درآمد شرکت ملی نفت چقدره. آخرین جمله‌ای که ما گفتن اینا اسناد طبقه بندی است، ما فقط به 2-3 نفر در کشور میگیم که قطعاً یکی از اون 2-3 نفر همین رهبر فرماندهان بیسواد و مدیران فاسد نظام اسلامی است. اینم از وضع ساختار بودجه کشور که حتی رئیس کمیته اصلاح بودجه در مجلس شورای اسلامی هم نمیتونه ازش سر در بیاره. اینم تقصیر تحریم‌هاست. استکبار جهانی باعث شده کسی نفهمه درآمد شرکت نفت ایران چقدره، مگر اینکه اون 2-3 نفر مستقیما زیر نظر استکبار جهانی مشغول باشن. به هر حال اینها نمودهای ملموسی از جذابیت‌های نظام جمهوری اسلامی و وضعیت شاخص‌های اقتصادی کشور بود با کارشناسی رهبر فرسودگان. یه مسئله دیگر مسئله دیپلماسی است که خب به حمدالله دیپلماسی کشور در جهت خوبی حرکت میکنه. خب بله، دیپلماسی خاله کمیلا و عمو بایدن مسیر خوبی برای نظام اسلامی باز کرده تا راحت بتونه به شرارت‌هاش در جهان ادامه بده. من همطور که قبلا هم گفتم، مسئولین دولتی هم گفتن، آقای رئیس جمهور هم مکرر این رو تاکید کردن، شما در برنامه‌ریزی‌های کاری خودتون مطلقاً معطل مذاکرات هسته‌ای نشید. این بدان معناست که تحریم‌های فعلی کاغذی است و فشار چندانی به جمهوری اسلامی وارد نمی‌کنه و جمهوری اسلامی قراره تا حصول غنیسازی 90% اورانیوم به راه صلح‌آمیز هسته‌ایش ادامه بده. ما در این زمینه عقب ماندگی داریم. هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری این برنامه با دیگر دوستانتان کوشا باشید و کمک رسانی به اپوزیت رو هم از یاد مبرید. خصوصا شمایی که خارج از ایران زندگی میکنید، دانشجو یا پناهنده نیستید و بیننده ثابت این برنامه هستید. سالی $100 کافی است. از دوستانی که امسال کمکشون رو به اپوزیت رساندن خواهش میکنم که دیگه کمکی نفرستن. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده. حساب پیپل و حساب بانکی که حساب بانک آف امریکا است. اگر از داخل آمریکا کمک میرسونین حساب بانک آف امریکا بهترین راهه و اگر از خارج از آمریکا کمک میکنین حساب پیپل آسان ترین راهه. اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت اپوزیت upozit.com یا zit.com مراجعه کنین به این وبسایت و اون موقع روی این آیکون دونیت اگر کلیک کنین امکان کمک با کردیت کارت هم براتون فراهم میشه. با سپاس از همه شما همراهان. تا ایده دیگر
شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.